خب سلام دوستان، در این برنامه درباره سرمایه‌گذاری در دوران بحران می‌بینیم که الان جنگی که در گرفته، در موقع جنگ‌ها بورس آمریکا چه وضعیتی به خودش میگیره. آیا بهتره که سریعا بفروشیم وقتی که جنگ شروع میشه، وایستیم بخریم و چیکار کنیم؟ داده‌های تاریخی رو با هم می‌بینیم و می‌بینیم که در طی جنگ‌های گذشته چه اتفاقاتی در بورس آمریکا افتاده. این میتونه کمک کنه به ما که بتونیم در مورد جنگ حاضر و جنگ‌های آینده که ممکنه پیش بیاد راحت‌تر تصمیم بگیریم در مورد استاک هامون که چیکارش کنیم، واقعا نگهش داریم، زودتر بفروشیم، بخریم و نظایر اون. تصمیم گیری رو دیدن این برنامه کمک میکنه به شما که راحت‌تر تصمیم بگیرید در مورد سرمایه‌گذاری خودتون در بورس آمریکا. بریم سراغ عواملی که وجود داره. الان یه جنگی هست که جنگ اخیر رو من به عنوان نمونه میگم، جنگ بین آمریکا و اسرائیل و ایران که در منطقه در جریانه. میبینیم که مسائل نفتی، شوک‌های نفتی داره وارد میشه. بورس آمریکا روزی که من دارم اینو ضبط میکنم 5 روز متوالیه که منفیه و رو به پایینه. بیت کوین هم در موردش توضیحاتی بهتون میدم که چه وضعیتی پیدا کرده در آخر برنامه، و همچنین این که اگر خواستید بیت کوین بخرید چطور بخرید که همون اول هم یه $30 بیت کوین رایگان رو بتونید دریافت کنید. بریم سراغ آمار. یه چیزی رو اینجا من براتون نشون میدم که این S&P 500. خب دوستانی که در بورس آمریکا فعالن دیگه این شاخص رو بهتر میشناسن. شاخصی که در واقع 500 تا کارخونه بزرگ، کمپانی بزرگ آمریکایی در اون جای داره و نشون میده که بورس آمریکا چه شرایطی رو داره طی میکنه. میتونید اون رو بخرید. شاخص با SPY یا SPYM میشه اون رو خرید کرد. بریم میگم این ببینیم این شاخص چه وضعیتی رو در طی جنگ‌های مختلف در طی 100 سال گذشته پیدا کرده. می‌بینیم که یک روند سودی رو در طولانی مدت داشته، در مقاطع می‌بینیم پایین اومده، بالا رفته و چیزهای مختلف داشته و در نهایت یک خط سودی رو طی کرده. میگم این یک چارت خیلی طولانی مدت. بریم سراغ جنگ ها. در این چارت ببینید جنگ های مختلفی هست. از 1935 بگیرید این جنگ ها در این چارت اومده. جنگ جهانی اول، دوم، جنگ عرب و اسرائیل، جنگ ویتنام. اینا رو دیگه رو چارت هست. مثلا ویتنام رو ببینید خیلی تاثیر زیادی نداشته. عرب اسرائیل برای مدت کوتاهی پایین اومده دوباره بالا رفت. حالا تعداد روزهاش رو دقیقاً بهتون میگم. جنگ عرب اسرائیل 1973 اینجا یه ذره بیشتر اومده پایین تر. جنگ ایران و عراق این یکی از جاهایی که این چارت میبینیم که برای مدت زیادی رو به پایین بوده. جنگ عرب اسرائیل 1982، جنگ خلیج فارس 1990، همه اینا روی چارت هست و دیگه اینجا براتون میذارم که خودتون میتونید ببینید. جنگ عراق 2003 و جنگ سوریه، اوکراین، جنگ اولشون، جنگ اسرائیل حماس هم اینجا هست، ایران اسرائیل آمریکا هم در سال 2024 اون جنگ رو هم اینجا میتونید ببینید. این مسیر S&P 500 همه جنگ ها توش هست و در نهایت میگم یک روند سودی داره. در جنگ ها ببینیم یه تغییرات کوچکی اتفاق افتاده که این رو عیناً برام براتون دقیق با آمار بهتون نشون بدم. بریم پرل هاربر 1941 حدود 19%، 20% بیشترین افت رو در اون جنگ داشتیم که آمریکا خب بمباران شد جزایر آمریکا و جنگ شروع شد. بیشترین سقوط رو بورس آمریکا در موقع داشته حدود 20% و این 20% رو در طی 143 روز پایین اومده. روند نزولی هم به این طور نیست که هر روز پایین باشه. این وسط یه نفسی میکشه، ممکنه همه احساس کنن که کفش داره میره بالاتر، ولی اینطور نشده و 143 روز این 20% افت رو ما داشتیم. بعد بحران موشکی که خیلی مهم نیست چون 8 روزم بیشتر طول نکشیده. حمله عراق به کویت 1990 حدود 17%، 16.9 17% پایین اومده در طی 71 روز. یعنی در طی تقریبا بیشتر از 2 ماه
حدود 17% اومده پایین‌تر. در 11 سپتامبر حمله به برج‌های دوقلوی آمریکا حدود 11.6% اومده پایین در طی 11 روز. یعنی در طی فاصله خیلی کوتاه 11 روزه 11.6 پایین اومد. تهاجم روسیه به اوکراین هم در 2022 7.4% پایین اومد در طی 17 روز. میبینید لحظاتی که این جنگ ها رخ داده همه یه پنیکی کردن، یه استرسی همه رو گرفته و همین فروش همه که میرن بفروشن این بیشتر بار تحمیل میکنه بر بورس، بر سهام ها و همه وقتی فروشنده میشن سریعتر میاد پایینتر. 11 سپتامبر ببینید مثلا تو 11 و 6 در 11 روز خیلی سریع در واقع این اومده پایین. این فقط جنگ هاست. خب در این چارت کرونا داریم و که حدود بیشتر از 20% رفت تو بیر مارکت و خیلی اتفاقات دیگه هم هست. تو این برنامه فقط در مورد جنگ ها صحبت میکنیم. این یه تصویری رو به ما میده. طولانی ترینش 143 روز مال پر هاربره، بعد حمله عراق به کویت 71 روز، یعنی این رو به پایین بوده و این افت رو انجام داده. اما یه چیزی که میتونه به ما کمک کنه که تو تصمیم گیریمون اینه که ببینیم چقدر طول کشیده که بازیافت کنه، بازسازی کنه خودش رو و دوباره برگرده به همون قیمتایی که بوده و یا روند صعودی رو در پیش بگیره. این رو هم براتون اینجا میذارم. این پر هاربر 1941 307 روز طول کشیده تا اون نزدیک 20% افت رو جبران کنه. نزدیک به 1 سال طول کشید تا بورس برگرده به همون نقطه‌ای که جنگ شروع شده بود و خودش رو ریکاوری کنه. در مورد حمله عراق به کویت 189 روز طول کشیده تا این بازیابی دوباره صورت بگیره. 11 سپتامبر 31 روز. دیدیم که در مدت خیلی کوتاهی 11.6% اومد پایین، به فاصله 1 ماه رو جبران کرد و دوباره روند صعودیش رو در پیش گرفت. تهاجم روسیه به اوکراین هم 27 روز طول کشید تا اون روند جنگ رو برگرده و به نقطه‌ای که جنگ باعث شده بود سقوط کنه برگرده. اینا زمانهای کوتاهی. طولانی ترینش مربوط به 1941 که خب در اون تایم خیلی چیزها متفاوت بود. نزدیکترینش به ما همین تهاجم روسیه به اوکراین که 27 روزه در 1 ماه برگشته به قیمت اصلیش. خود من جزو کسانی هستم که خب در این بین جنگ هایی که تجربه کردم در خرید و فروشم یکی همین روسیه به اوکراین. اون تایم من خب خیلی جنگ ندیده بودم، منم سریع فروختم، تو سود هم فروختم، ضرر نکردم، ولی پایین تر اومد دیگه خرید نکردم. یه ذره منتظر بودم، آدم شک داره که کفش نیست. نه اومد و برگشت و به این نتیجه رسیدم که اگر نمیفروختم بیشتر برنده بودم، بهتر بود برام. در مورد جنگ 12 روزه ایران با آمریکا و اسرائیل هم دیگه من این کارو نکردم. 1.5-2% بیشتر پایین نیومد، در طی چند روز دوباره خودش رو بازیابی کرد. اینکه این جنگ اخیر چقدر طول بکشه میتونه تاثیرگذار باشه. باید میگم این یه نمایی به ما میده که اگر شما اینوستور باشید، یعنی برای طولانی مدت خرید کرده باشید، شاید این اتفاقات فرصت خرید باشه که اضافه کنید به استاکاتون، نه اینکه استرس داشته باشید بفروشید. این در مورد S&P 500 و شاخص دارم توضیح میدم. در مورد تک استاک ها میتونه متفاوت باشه، چون جنگ تاثیرات متفاوتی روی تک استاک ها داره. بعضیا ممکنه خیلی بیاد پایین و همون پایینم بمونه، بعضیا ممکنه اوج بگیره. مثلا صنایع نظامی استاک هایی که مربوط به اونه خیلی رشد داشتن در طی سال گذشته به خاطر جنگ هایی که به وجود اومده. نفت خیلی رفته بالاتر و نظایر اون. اینها رو در نظر بگیرید اگر طولانی مدت و در S&P 500 سرمایه‌گذاری میکنید. به نظر من شخصا از این فرصت ها میشه برای خرید استفاده کرد، پله‌ای کم کم، چون کف رو ما نمیدونیم. ممکن همین فردا یه توافقی بشه دوباره برای همه چی برگرده حالت اولیه. ممکنه خیلی طولانی باشه، 1 ماه طول بکشه، 4 هفته، 2 هفته، 2 ماه و این روند تاثیرش رو بذاره. اگر طولانی مدت سرمایه‌گذاری کردید نباید نگرانش باشید. تجربه تاریخی این رو به ما میگه. برای تصمیم گیری در این موارد فرق یک اینوستور، سرمایه‌گذار موفق با بقیه اینه که
تحت تأثیر احساساتش عمل نمیکنه، تحت تأثیر داده ها و اطلاعات عمل میکنه. احساسات همیشه جمعیه، یعنی وقتی میبینی همه میفروشن یه حسی فشار میاره که ما هم بفروشیم. وقتی همه میخرن، دیدید که بیت کوین مثلا $100,000 رو رد کرده بود، همه یه آتش خرید داشتن که از قافله عقب موندیم، چرا ما نخریدیم. ولی الان اومده، الان حدود 70,000 تا، خیلی خریدار نداره و اون تب و تاب خرید وجود نداره. این حالت روانیه. ولی از روی داده ها اگر بخواید خرید و فروش انجام بدید، تجربه تاریخی، چارت‌ها و اطلاعاتی که هست، میتونید فرصت‌های خرید بهتر رو پیدا کنید. در مورد بیت کوین هم بگم، در این جنگ ها، حالا این چیزهای اخیر که بیت کوین قیمتش خیلی زیاد نیست که بشه رفت جنگ‌های قبلی بررسی کرد، اما در جنگ اوکراین و روسیه خودشون نگه داشت، حتی رو به بالا بود. الان هم از ابتدای درگیری آمریکا و ایران تنها دارایی مثبت در طی این هفته گذشته که این اتفاقات افتاده، رشد 7.2% رو داشته. مثلا نزدک 2.14% اومده پایین، طلا 3.2% اومده پایین، S&P 500 3.5 اومده پایین و این از 28 فوریه تا 13 مارس این عددهایی که بهتون گفتم. در همین مدت بیت کوین 7.2% رفته بالاتر. به نظر میاد بیت کوین داره نقش مثبتی رو در جنگ ها نشون میده به عنوان یک دارایی و شواهد نشون میده در جنگ اوکراین هم عملکردش مثبت بود. در این جنگ هم شاید خیلی انتظار داشتن که بیت کوین هم همراه با بورس بیاد پایینتر، ولی نه تنها پایین نیومد بلکه رشد داشت. میگم این مقاومت بیت کوین اینو نشون میده که میشه روش حساب کرد، یا یه عده‌ای دارن روش حساب میکنن. این هم در مورد بیت کوین. در پایان میخوام بگم همه این اطلاعاتی که به شما دادم جنبه آموزشی داشت و هیچ توصیه‌ای برای خرید و توصیه اقتصاد یا سرمایه‌گذاری نیست. اگر هم مایل بودید حالا اگر در بیت کوین هم سرمایه‌گذاری کنید، حتما از بروکرهای معتبر استفاده کنید. من میبینم خیلی از بروکرها هستن که تبلیغات مختلف دارن و یه عده‌شون اصلا بی‌نام و نشان هم هستن، در تله اینها نیافتید. همیشه از بروکرهای معتبر استفاده کنید. معتبرترین بروکری که میتونید بیت کوین رو از طریق اون خریداری کنید، مخصوصا در آمریکا، کوین بیس، که الان هم یه پروموشن خوب داره که اگر شما $20 بیت کوین ازش بخرید، $30 هم خودش به شما به عنوان ولکام بونس هدیه به شما میده. بنابراین با $20 میتونید معادل $50 بیت کوین رو داشته باشید. حالا لینکش رو میذارم من تو دیسکریپشن و کامنت، اگر مایل بودید میتونید از طریق اون لینک وارد شید. مستقیما هدایتتون میکنه برای ثبت نام و دریافت $30 بیت کوین رایگان. امیدوارم مجموع اطلاعات مفید باشه براتون و همیشه در ترید ها و اینوست هاتون موفق باشید.